سلام به همه دوستای گلم، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به 85مین قسمت از دوره جامعه ICDL که جلسه 25م دوره ورد هم به حساب میاد. این جلسه پارت دوم نمودار دوستان، یعنی ویدیو جلسه قبلی پیش نیاز این قسمته. حتما اول برید اون قسمت رو ببینید بعد بیایید سراغ این جلسه. تو جلسه گذشته با رسم نمودار و همینطور گروه های چارت لیاوت و چارت استایلز آشنا شدیم و تو این پارت میخوایم بریم که با مابقی امکانات باقی مونده به طور کامل آشنا بشیم. یک گریزی هم به تنظیمات پیشرفته ترش هم میزنیم که معمولا خیلی بهش نمیپردازن و آموزشش نمیدن، با اونا هم آشنا میشیم. بریم که شروع کنیم. سومین گروه اتب چارت دیزاین یعنی دیتا، ابزارهایی که داره برای نرم افزار اکسله، اصلا برای ورد نیست. ولی چرا اینجا برای ما قرارشون دادن؟ فقط و فقط به خاطر جدول اطلاعاتمونه. اگر خاطرتون باشه جدول اطلاعات ما یه ورکشیت اکسله. جلسه قبل متوجه شدیم به کمک ادیت دیتا به جدول اطلاعاتمون دسترسی داریم و اگر دقت کنید زمانی که این محیط اکسل برامون باز شد تازه این گزینه سویچ رو کالم برامون فعال شد. تا قبل از این غیر فعال بود چون فقط تو محیط اکسل کار میکنه نه ورد. حالا چه کاری انجام میده؟ میاد سر ستونامونو با ستون عناوین یا همون فرست کالم جابجا میکنه. دقت کنید الان کاتگوریای ما بر اساس فصول لیگ 22 21 20. اما اگر من بیام این گزینه رو انتخاب کنم کاتگوریای ما میشه بر اساس تیما. جای کاتگوری با سریز عوض شد، جای این ردیف با این ستون عوض شد، ولی اطلاعاتمون به هم نمیرزه ها. بیاین یه بررسی کنیم. مثلا پرسپولیس تو لیگ 22 66 امتیاز گرفته، تو لیگ 21 63 و تو لیگ 20 67. پس داده های ما به هم نریخته، فقط جای سطر و ستون جابجا شده. این از این. یه کنترل زد دادم تا همه چی برگرده به جای سابق خودش. بریم سراغ سلکت دیتا. زمانی که انتخابش میکنید یه پنجره جدید براتون باز میشه که به کمکش میتونید اطلاعاتتون رو جابجا کنید. سویچ رو کالم هم که اینجا بررسیش کردیم اینجا هم هست. یه سری از اطلاعاتتون رو پاک کنید، ادیتشون کنید یا یه سری اطلاعات جدید اد کنید. مثلا میتونم بگم سپاهانو کلن از آمار من حذفش کن. انتخابش میکنم، ریموو رو میزنم. بعد از اینکه اوکی بزنم نگاه کنید کلن داده های مربوط به سپاهان از نمودار من حذف شد. حالا با یه کنترل زد بعدش میگردونم دوباره میرم سراغ سلکت دیتا. یا مثلا اگر اد رو بزنم میتونم یه داده جدید اد کنم به جدول داده هام که خب تو جلسه قبلی هر ستای این کار رو که یه داده جدید اضافه، حذف و یا ویرایش کنید رو یاد گرفتید. نیازی نیست حتما بیاید سراغ این بخش. و در نهایت آخرین ابزار گروه رفرش دیتا. چرا غیر فعاله؟ یه زمان هست شما میان جدول اطلاعات رو تو محیط اکسل آپدیت میکنید، یه داده جدیدی اضافه یا حذف میکنید، ولی تو نمودار داخل ورد اون تغییر رو نمیبینید. رفرش دیتا رو میزنید اطلاعات رو آپدیت میکنه. چون من الان هر تغییری ایجاد کردم 3 سوت این مره اعمال شد، این گزینه غیر فعاله. همین. گروه بعدی تایپه که یه گزینه هم بیشتر نداره، چنج چارت تایپ، تغییر نوع نمودار. میتونیم به کمک این امکان نوع نمودارمون رو کلن بیخ و بن عوض کنیم و یه نوع دیگه از نمودار رو جایگزینش کنیم. نمودار من الان ستونیه دیگه، اوکی میخوام از این به بعد میله‌ای باشه، اصلا میخوام بدونم تو حالت میله‌ای چه شکلیه، شاید بهتر باشه. بعد از اینکه انتخابش کردم اوکی رو میزنم و بدون اینکه سر سوزنی اطلاعات ما به هم بریزه نمودار ما رو از ستونی به میله‌ای تغییر داد. مشابه همین امکانم اگر یادتون باشه تو اسمارت آرت هم داشتیم. حالا یه کنترل زد میزنم تا نمودارمون دوباره برگرده به حالت سابقش. خب تب چارت دیزاین تکمیل شد، به طور کامل بررسیش کردیم. بریم سراغ تب بعدی یعنی فرمت که با اکثر امکاناتش تو جلسات گذشته به طور کامل آشنا شدید. فقط این گروه کارنت سلکشن جدیده. البته در کنارش Insert Shapes و Shape Styles رو هم این جلسه بررسی میکنیم، ولی اگر فکر میکنید ما بقی رو فراموش کردید میتونید جلسه 81 رو از دقیقه 8 به بعد ببینید. لینکش همین بالا میاد براتون.
بریم سراغ کارنت سلکشن، ولی قبلش سلام مجدد، چطورین؟ خوبین؟ امروز اومدم جلوی دوربین که با 2 تا امکان خفن کانال آشناتون بکنم. اولیش که به نظر خودم خیلی مهم و کاربردیه اینه که به ویدیوهامون زیرنویس فارسی و انگلیسی اضافه شده. حالا چجوری میتونید فعالش بکنید؟ فقط کافیه که از پایین ویدیو گزینه CC یا همون کلوز کپشن رو فعال بکنید تا زیرنویس رو به شما نمایش بده. و اگر بخواید زیرنویس رو به زبان انگلیسی ببینید، کافیه که از علامت ستینگ کناریش بخش ساب تایتل زبان انگلیسی رو انتخاب کنید، به همین سادگی. اما بریم سراغ امکان دوم که خب یه امکان خیلی قدیمی و همتون باهاش آشنایید. لایک. آره، لایک خودمون. یه نکته هستش که راجبش حتما باید بدونید. این که ما داخل ایران برای دیدن ویدیوهای یوتیوب ناچاریم از VPN یا همون فیلتر چکن استفاده بکنیم. همین که شما میایید توی بدو شروع ویدیو اونو لایکش میکنید، متاسفانه یوتیوب شما رو به عنوان یه ربات که فقط اومدید ویدیوها رو لایک کنید در نظر میگیره و لایک شما رو میپرونه. حالا برای دور زدن این معضل، اینکه یوتیوب شما رو ربات تشخیص نده، چه کاری میتونیم انجام بدیم؟ تجربه ثابت کرده که اگر شما بذارید یه چند دقیقه از شروع ویدیو بگذره، مثلا از دقیقه 4-5 به بعد ویدیو رو لایکش بکنید، اون لایک شما رو تو 90% اوقات ثبتش میکنه و ثبت این لایک ها روی ویدیو خیلی به رشد ویدیو و کانال کمک میکنه، چون هر چقدر تعداد لایک هایی که بالاتر بره و حالت صعودی باشه، یوتیوب اون ویدیو رو مفید در نظر میگیره و به تعداد افراد بیشتری ساجستش میکنه. پس این کار شما خیلی میتونه به رشد کانال کمک بکنه. دمتون گرم. خب حالا ما که تا اینجا اومدیم، یه نکته سومی هم بهتون بگم، چون تازگی ها متوجه شدم که خیلی از بچه‌ها از این قضیه بیخبرن. بچه‌ها درآمد کانال، یعنی مبلغی که یوتیوب ماهانه داره به حساب من واریز میکنه، از دیدن تبلیغاتیه که ابتدا و انتها حین ویدیو به شما نمایش داده میشه. دقت کنید، از دیدنش. این که شما تبلیغات رو اسکیپ میکنید، ردش میکنید، نمیبینیدش، یعنی عملا درآمد من از اون ویدیو، از اون نمایش صفره. هیچ مبلغی به حساب من واریز نمیشه. پس بی زحمت ممنون میشم اگر تبلیغات ها رو اسکیپ نکنید یا حداقل یه چند تایش رو ببینید. حالا چند تا رو اگر رد میکنید یه چند تایش هم ببینید. این 2 تا مورد آخر، یعنی لایک کردن ویدیو از دقیقه 4-5 به بعد و دیدن تبلیغات، راه‌های رایگانیه که شما میتونید از کانال خودتون حمایت بکنید. دمتون گرم. مرسی که هوای ما رو دارید. بریم سراغ ادامه آموزش. خب بریم سراغ کارنت سلکشن. همون اول گروه یه لیست در اختیار ما قرار داده که از اون لیست ناحیه‌ای که میخوایم روش تغییرات ایجاد کنیم رو میتونیم انتخاب کنیم. مثلا ناحیه مد نظر ما کل نمودارمونه، عنوان نمودارمونه، این بخش لجند محورامون رو میتونیم انتخاب کنیم یا یکی از سریزامونو. مثلا من برای مثال پرسپولیس رو انتخاب میکنم. حالا اگر دقت کنید 3 تا ستونی که مربوط به تیم پرسپولیس انتخاب شد و تغییرات روی این 3 تا ستون اعمال میشه. ولی چه تغییراتی؟ اگر این گزینه فرمت سلکشن رو انتخاب کنید، یه پین سمت راست صفحه براتون باز میشه که یه سری تنظیمات رو در اختیارتون قرار داده. مثلا میتونید رنگ ستونا رو عوض کنید، چون پرسپولیس رنگ قرمز رو براش انتخاب میکنم. یا از این بخش میتونیم یه افکت به ستونمون بدیم. مثلا گلو رو انتخاب میکنم، میگم یه درخشش نارنجی به ستونم بده و تنظیماتی از این دست رو شامل میشه. به طور خلاصه میشه گفت میتونیم استایل اون ستونامون رو یا حالا هر ناحیه‌ای که انتخاب بکنیم و میتونیم عوض کنیم. ولی چرا ریز نمیشم توی همه جزئیاتش، همه رو دونه دونه بررسی نمی کنم الان اینجا؟ چون 90% مواردی که اینجا هست رو شما باهاشون توی شیپ استایلز آشنا شده بودین و از این 3 تا گزینه به همه مواردی که اینجا هست دسترسی دارید و همشون هم که با کلی مثال یاد گرفته بودین. حالا باز جلوتر یه یادآوری میکنم براتون، فقط یه سری تنظیماتش برامون جدیده. این بخش فرمت سلکشن که مهماشو براتون آخر جلسه میگم. آخرین امکان این گروه هم ریست تو مچ استایله
که اگر انتخابش کنیم فرمتی که به اون ناحیه انتخابی داده بودیم رو ازش میگیره و اونو برمیگردونه به حالت سابقش، به اون فرمت قبلیش. اینم از گروه Current Selection. بریم سراغ گروه بعدی Insert Shapes که تو جلسه 81 و 82 باهاش آشنا شده بودیم. از خود تب Insert هم بهش دسترسی داریم. میتونیم یه تکست باکس یا یه شکل توی صفحه یا حتی داخل خود نمودارمون ایجاد کنیم. چیز جدید و خاصی نداره بچه‌ها، همون اشکالیه که کامل بررسیشون کرده بودیم. خب قاعدتاً تا اینجای جلسه ما همه تنظیمات و امکانات دو تا تب مربوط به چارت رو بررسی کردیم و چیز جدیدی نمونده، چون از این گروه به بعد رو که اینجا داشتیم قبلا 1000 بار بررسیشون کردیم. حالا از اینجای جلسه به بعد اول بریم ببینیم کاربرد ابزارهای شیپ استایل توی نمودار به چه صورته و بعد از اون یه سری تنظیمات پیشرفته چارت رو ببینیم و کلا پرونده نمودار رو ببندیم. اگر خاطرتون باشه جلسه گذشته گفتم که خودتون هم میتونید یه استایل کاستوم برای نمودارتون ایجاد کنید و حتما نباید از استایل‌های آماده خود ورد استفاده کنید برای نمودارتون. ما این کار رو به واسطه این سه تا ابزار شیپ استایلز انجام میدیم. به چه شکل؟ اول ناحیه مد نظرمون رو که میخوام تغییرات روش ایجاد بشه رو انتخاب میکنیم. مثلا من میخوام رنگ کل نمودارم تغییر کنه. بعد از اینکه انتخابش کردم از بخش شیپ فیل میتونم یه رنگی بهش بدم. یا میبینید ما دور نمودارمون یه حاشیه مشکی داریم، میتونیم از شیپ اوتلاین اون حاشیه رو کلن حذفش کنیم یا یه رنگ دیگه ای بهش بدیم یا ضخامتش رو بیشتر کنیم یا اسکیچش بکنیم یا دش لاینش بکنیم. با همه اینا آشنا شدید دیگه، چیز جدیدی توش نیست اصلا. یا میتونیم یه افکت خاص به دلخواه خودمون به اطراف چارتمون بدیم. با همه این امکانات هم که قبلا آشنا شده بودید میبینید توی نمودارم همشون کاربرد داره. حالا بریم همین امکانات رو برای ستونامون هم اعمال کنیم. مثلا من میخوام ستونای مربوط به تیمام دقیقاً به رنگ لباس همون تیم باشه. استقلال که رنگش درسته، این هیچی. میخوام ستونای مربوط به پرسپولیس قرمز و ستونای سپاهان زرد بشه. چی کار باید بکنم؟ فقط کافیه یکی از اون ستونا رو انتخاب کنم تا همهشون با هم یه جا انتخاب بشن. نیاز نیست حتما بیاید از این بخش انتخاب بکنید. شما رو هر بخشی که کلیک کنید خودش به راحتی انتخاب میشه و آماده ایجاد تغییراته. حالا میام از بخش شیپ فیل رنگ قرمز رو برای این ستونم انتخاب میکنم. حالا اگر دوست داشتید به سلیقه خودتون میتونید به اون ستون اوتلاین یا افکت هم بدید. دیگه من این کارو نمیکنم، میسپارمش به خودتون. برای سپاهانم به همین صورت بعد از اینکه یکی از ستوناشو سلکت کردیم یه رنگ زرد از شیپ فیل بهش میدیم. باز اینم مثل قبلی میتونید بهش اوتلاین افکت هر چی که دلتون میخواد خودتون بدید. دیگه اینا رو اگه دوست داشتید خودتون تو خونه تمرین کنید. بعد بچه‌ها بک‌گراند خود ستونامون هم میشه تغییر دادا. نگاه کنید دیگه کل نمودار تغییر رنگ پیدا نمیکنه، بک‌گراند ستونامون تغییر پیدا میکنه. به این بخش میگن پلاتریا. خب این هم از امکانات ابزارهای شیپ استایلز توی نمودار. دیگه چیا مونده؟ دیگه وقتشه که بریم یه سری تنظیمات پیشرفته تر چارت رو ببینیم و یاد بگیریم. مثل چی؟ مثلا من چرا همه نوشته هام فارسیه باید اعداد من انگلیسی باشه؟ میخوام اعدادم هم به فارسی نوشته بشه. برای این کار اول باید بیاید اون بخشی که میخوایم تغییرات روش اعمال بشه رو انتخاب کنیم. حالا فرقی نمیکنه از روی نمودار انتخابش کنید یا از این لیست. من روی خود نمودار انتخاب میکنم، اینجور راحت تره. روش دابل کلیک کنید تا اون پینی که قبلا هم دیده بودیمش برام باز شه. البته من مثل اینکه دوبار روی خود نمودارش روی کلیک کردم، دوباره برم اون محورم رو انتخاب بکنم. اوکی. از آخرین موردش یعنی اکسیس آپشن بخش نامبر رو انتخاب کنید. ما با تنظیمات چی کار داریم؟ اعداد دیگه، پس طبیعیه باید بریم سراغ این بخش. کاتگوری رو بذارید روی کاستوم یا همون سفارشی، میخوایم سفارشی سازش کنیم دیگه، و تو بخش فرمت کد این کدی رو که می نویسم رو هم شما وارد کنید. تو ادیت براتون بالای صفحه میارمش.
صفر کروشه علامت دلار منهای 301 4 تا صفر کروشه بسته. این کد فارسی سازی اعداد بچه ها. یه جا یادداشتش کنید که بعدا فراموشش کردید بتونید بهش دسترسی داشته باشید، پیداش کنید و ازش استفاده کنید. قبل از اینکه اد رو بزنم تا اعمال بشه یه کپی بگیرم تا برای بخش‌های دیگه هم هی نیم تایپ پیش کنم دیگه. کنترل وی بزنم ادو بزنم پشت بندش. خب ادو میزنم و دقت کنید اعداد ما به فارسی تبدیل شد به همین راحتی. حالا اگر با فونت یا سایز اعداد حال نکردید از بخش فونت میتونید تغییرش بدید. اینجوری نیست که قابل تغییر نباشن. من فونتشو گذاشتم بی تیتر. حالا برای اینکه کامل یادش بگیرین همین تغییرات رو برای محور افقیمونم انجام میدیم. بعد از اینکه انتخابش کردم میرم سراغ تنظیمات محورها، نامبر یا همون اعداد رو انتخاب میکنم، کاتگوری رو میذارم روی کاستوم و فرمت رو به 0 کروش دلار منهای 301 4 تا 0 کروش بسته تغییر میدم. ولی چرا تغییرات اعمال نشد؟ بچه ها اعمال شده. این فونتی که از قبل برای محورمون انتخاب شده بود اعداد فارسی رو کلا نداره، ساپورت نمیکنه. اگر الان فونت اینم بذارم روی بی تیتر میبینید که اعداد اینم به راحتی به فارسی تبدیل شد. حالا برای اینکه نمودارمون قشنگتر بشه هرچی متن دیگه هم که مونده به بی تیتر تغییرش میدم. البته این چیزا که دیگه خودتون میدونید سلیقه‌ایه دیگه، خودتون هر فونت و رنگی که دوست دارید رو میتونید انتخاب کنید. راستی بچه اگر برای نمودارتون لیبلم انتخاب کرده باشین میتونید اون عدد لیبلم با همین روشی که الان یاد گرفتید به فارسی تبدیل کنید. خب دیگه چی؟ دیگه باونس یا محدوده و همینطور یونیت یا واحد رو هم بررسی کنیم و تمام. اینایی که گفتم چه کاری برای ما انجام میدن؟ باونس این محدوده محور ماه که از 0 شروع شده تا 80. ولی چرا تا 80؟ ما که بیشترین داده‌ای که اینجا داریم 68، حتی به 70 هم نرسیده. عملا از 70 تا 80 فقط الکی فضای نمودار رو اشغال کرده. یا نه من میخوام اصلا این مقدار این محدوده از 10 باشه تا 90 یا هر عددی میخوام تغییرش بدم. از کجا بهش دسترسی دارم؟ بعد از اینکه محورمون رو انتخاب کردیم و دابل کلیک کردیم و این حرفا دوباره میریم سراغ اکسس آپشن و دقت کنید اولین بخش همین باونس که ما دنبالش بودیم. راستی اما قبلش یه نکته هم بهتون بگم بعد بریم سراغ باونس. یه سری مواقع هست زمانی که شما محور رو انتخاب میکنید روش دابل کلیک میکنید تکست آپشن رو براتون میاره. این مربوط به تنظیمات ورد آرت استایل بچه ها. شما از همین بالا روی اکسس آپشن که کلیک کنید به تنظیمات محور دسترسی پیدا میکنید تا این نمیخواد برید این برام بر دنبالش بگردین. خب حالا بریم سراغ باونس. محدودمون الان مینیمومش 0 که میذارم روی همین مقدار بمونه، خوبه. ولی ماکسیمومم رو میذارم روی 70 تا محدودمون کوچیک‌تر بشه و مقادیر رو بهتر بشه تشخیص داد. دیگه یه فضای خالی هم الکی این بالای نمودار برامون نمونه. حالا باز یه راه دیگه هم هست که بشه مقدار این ستونامون رو بهتر متوجه شد. چی؟ این که بیایم یونیتس یا همون واحد محورمون رو کمتر کنیم. الان به میجر دقت کنید روی 10 واحد ما 10 تا 10 تا داره افزایش پیدا میکنه. من میتونم این مقدار رو کمتر یا حتی بیشترش کنم، بستگی داره که کدوم به کارمون بیاد. ولی برای اینکه اینجا توی این یه دونه مثال راحت‌تر بشه این مقادیر رو تشخیص داد بهتره که کمترش کنیم. میجر رو روی 5 میذارم و به نتیجه دقت کنید واحد ما 5 تا 5 تا افزایش پیدا کرده. البته برای اینکه نمودار بهتر دیده بشه بد نیست یکم بزرگترش کنم. البته قبلش وضعیت ربط تکستش رو درست کنم. اوکی. حالا الان میتونم خیلی راحت سایز نمودارم رو افزایش بدم. دقت کنید الان که واحد یونیتمون رو کوچیک‌تر کردیم خیلی راحت تر میشه هر کدوم از نمودارها رو متوجه شد که میزانش چقدره. و تمام. پرونده چارت یا همون نمودارم بسته شد. خسته نباشید. سوالی داشتید کامنت بذارید، سعی میکنم جواب بدم.
لایک ویدیو فراموش نشه و اگر تا الان عضو نشدین حتما سابسکرایب کنید چنل رو. میدونم که هوای ما رو دارید و این کار رو میکنید. دمتون گرم و تا جلسه بعدی خدا نگهدار.